سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من میاد هستم و توی این قسمت از بازی تاک قراره با هم کنا بریج آف اسپریت رو بررسی کنیم. یه بازی اکشن ماجراجویی که ما رو به دنیای رنگارنگ خودش میبره. کنا توسط یه شرکت کوچیک انیمیشن سازی و فیلمسازی به اسم امبر لب ساخته شده که چندین انیمیشن کوتاه و یه فیلم 20 دقیقه‌ای به اسم داست رو توی کارنامه‌اش داره. ولی تو زمینه بازی سازی به جز 2 مورد، اونم بازی‌های کوچیک موبایلی که برای تبلیغات شرکت‌های دیگه‌ای مثل رستوران‌های زنجیره‌ای KFC ساخته بودن، هیچ تجربه بزرگی نداشته. باید ببینیم که این استودیو تونسته از پس چالش پیش روش بر بیاره یه بازی خوب بسازه یا نه. در ادامه بررسی بازی همراه من باشید. بازی ما رو از همون اول توی یه دنیا که شبیه کارتون‌های دیزنی و پیکساره رها میکنه. جایی که قهرمان داستان یعنی کنا یه رابط روحه و باید به کمک ارواح ساکن اونجا بره که به دلیل عذاب وجدان و کارهای نیمه تمومشون هنوز نتونستن وارد دنیای مردگان بشن و با این کار روستا رو از بیماری که دچارش شده نجات بده. بازی داستان خوبی داره و شخصیت پردازی تمام کاراکترهایی که با کنا آشنا میشن به بهترین شکل ممکن انجام میشه. ولی مشکل اصلی بازی اینجاست که تقریبا هیچ اطلاعات مفیدی از شخصیت اصلی بازی به ما داده نمیشه و به طور کامل نمیتونیم به گذشته و پیش زمینه شخصیت کنا پی ببریم. میشه اینجوری گفت که داستان بازی در مورد شخصیت‌های فرعی بازی و اتفاقاتیه که برای اونا میفته و کنا حکم راوی رو داره و داستان‌های اونا رو برای ما روایت میکنه. احتمالاً تو نسخه‌های بعدی شاید یه بازی شخصی تر باشیم و بیشتر بتونیم با پیش زمینه کنا آشنا بشیم. همونطور که قبلا گفتم بازی داره یه گرافیک انیمیشنیه، اما گول ظاهرشو نخورید. در ابتدا شما با 3 درجه سختی میتونید بازی رو شروع کنید که به جز حالت اول سختی بازی تو 2 حالت دیگه قابل قبوله و شما با یه بازی چالش برانگیز روبرو هستید. بعد از تموم کردن بازی توی هر کدوم از این درجه سختی ها هم یه درجه سختی جدید به اسم مستر اسپریت گاید براتون باز میشه و سختیش در این حده که حین بازی شما رو یاد دارک سولز میندازه. در این درجه سختی قرار بارها و بارها بمیرید و بعد از تموم کردنش هم به خودتون حسابی افتخار میکنید. بازی گیم پلی خوب و سیستم مبارزات سرگرم کننده ای داره. هر کدوم از دشمن‌ها و باسا نقطه ضعف‌های مخصوص به خودشونو دارن و میتونید ازشون برای زدن ضربه‌های کاری استفاده کنید. در اکثر موارد هم این نقطه ضعف‌ها باعث از بین رفتن کامل دشمن نمیشه و برای از بین بردنشون باید به تواناییاتون اتکا کنید. ویژگی داج، رول و پری توی این بازی وجود داره و برای انجام هر کدوم هم به زمانبندی مناسبی نیاز دارید. اگه زودتر یا دیرتر ازشون استفاده کنید مطمئن باشید که دمیج میخورید. در کنار اینها کنا میتونه یه سپر آبی رنگ هم دور خودش درست کنه که برای دفاع کردن در مقابل بعضی از ضربات حسابی به کارتون میاد. اما برای همیشه هم نمیتونید پشتش قایم بشید و هر چقدر که ضربه میخورید به مرور ضعیفتر میشه. از جمله مشکلاتی که میتونم بهش اشاره کنم دوربین بازیه. اگه شما بازی روی کنسول تجربه میکنید به علت محدودیت‌های چرخش دوربین گاهی ممکنه از اتفاقاتی که پشت سرتون میفته مطلع نشید. گاهی هم دشمنا به سرعت پشت سرتون میرن و شما قادر به دیدنشون نیستید و یه مدتی طول میکشه تا دوربین رو به پشت سر ببرید. داخل تنظیمات بازی گزینه‌ای برای افزایش سرعت چرخش دوربین گذاشته شده و تا حدودی هم میتونه این مشکل رو حل کنه. ولی همچنان این مشکل وجود داره. در طول بازی شما باید موجودات بامزه‌ای به اسم رات رو پیدا کنید که به شما توی از بین بردن دشمن‌ها و بیماری‌ها کمک میکنن. رات‌ها نقش مهمی تو بازی دارن و هرچی بیشتر ازشون پیدا کنید دفعات بیشتری هم میتونید ازشون استفاده کنید. یه سری آیتما مثل کلاه و ماسک هم توی بازی هست که با پیدا کردنشون یا خریدنشون از شاپ میتونید رات‌هاتون رو کاستومایز کنید. متاسفانه امبر لب فقط به رات‌ها بسنده کرده و این مورد برای شخصیت اصلی وجود نداره و شما نمیتونید لباس کنار رو عوض کنید. یه سیستم ارتقای کوچیک هم تو بازی هست که ازش میتونید برای ارتقای جزئیتون استفاده کنید. مثلا تعداد تیراتون رو زیاد کنید یا قدرت سپرتون رو افزایش بدید. علاوه بر این یه سری ابیلیتی های پرکاربردن برای رات‌ها هست که توی این بخش میتونید اونها رو به دست بیارید. ولی قسمتی برای افزایش قدرت وسایل کنا در هنگام مبارزه وجود نداره.
همچنین برای افزایش میزان سلامتی باید به 12 مکان مشخص از بازی برید که برای بازی با درجه سختی‌های بالا به شدت لازم و ضروریه. طراحی دشمنا و باس‌های اصلی و فرعی هم به خوبی انجام شده و مقابله با هر کدومشون چالش‌های خاص خودشو به همراه داره. مراحل فرعی خوب و متنوعی هم توی بازی هست که از جمله اونها میشه به پیدا کردن یه سری کلاه‌ها و ماسک‌ها یا پیدا کردن رادها، به مقصد رسوندن یه سری از بسته‌ها، پاکسازی روستا برای به انجام رسوندن کار نیمه تموم ارواح، تیراندازی به یه سری از اهداف و انجام یه سری چالش برای باز کردن بعضی از جعبه‌ها اشاره کرد. بازی برای پیدا کردن مکان این اهداف هم توی هر منطقه یه ماسک مخصوص بهتون میده که با اون میتونید مکان این مأموریت‌های فرعی رو پیدا کنید. موسیقی بازی هم به خوبی کار شده و وقتی شما توی منطقه عاری از بیماری هستید ریتم شاد و آرام بخشی داره و حس خوبی بهتون منتقل میکنه. ولی به محض ورود به یه منطقه بیمار، موسیقی آرام بخش جای خودشو به یه موسیقی ترسناک و دلهره آور میده که کاملا با حال و هوای تیر و تار محیط سازگاره. صداگذاریایی توی بازی هم کیفیت خوبی دارن و نمیشه بهشون ایراد خاصی گرفت. گرافیک بازی زیبا و چشم نوازه و کاتسینایی هم که توی بازی هست از کیفیت بالایی برخوردارن. نقشه بازی هم برای یه بازی که بین 8 تا 11 گیگه بزرگ و پرجزئیاته و شما رو غافلگیر میکنه. از جمله مشکلات بازی میشه به عدم تعامل شخصیت با محیط اشاره کرد که عملاً امبرلب از قرار دادنش تو بازی خودداری کرده. محیط بازی نسبت به حرکات شما هیچ واکنشی نشون نمیده و شما حتی قادر به شکستن اجسام چوبی هم نیستی و این مورد به بهتر شدن بازی ضربه زده. شما در طول بازی علاوه بر این که باید بیشتر مسیرها رو پیاده برید، مجبور به آویزون شدن از صخره‌ها یا بالا رفتن از یه سری مناطق میشید که میتونم بگم اصلا خوب کار نشده. ممکنه کنا باهاتون لج کنه و لبه مورد نظر رو نگیره یا هنگام پرش از یه سنگ به سنگ دیگه ای از اون سنگ لیز بخوره و بیفته پایین که واقعا اعصاب خورد کنه. از نظر فنی بازی عملکرد خوبی داره و افت فریم زیادی تو بازی مشاهده نمی‌کنید. به جز این لگ یا باگ خاصی هم توی بازی نیست. اینجا دیگه بحث خاصی نمیمونه. بریم سراغ جنبندی و امتیازات. داستان بازی به خوبی روایت میشه و شما رو تا آخر با خودش نگه میداره. ولی اگه روی شخصیت پردازی کاراکتر اصلی هم بیشتر کار میشد، با توجه به اینکه بازی هم اسمش رو از روی همین شخصیت گرفته، بهتر بود. من برای بخش داستانی نمره 7 رو در نظر گرفتم. گرافیک بصری بازی خوب کار شده و ایراد خاصی هم نداره. ولی گرافیک فنی بازی اصلا بهش توجه نشده و کارهای مختلفی مثل ضربه زدن به اجسام و حتی پریدن روی اونها هیچ تأثیری روشون نداره. برای این بخشم من نمره 7 رو در نظر گرفتم. موسیقی و صداگذاری بازی جاییه که به بهترین شکل ممکن انجام شده و میتونه نمره کاملی رو بگیره. در بخش گیم پلی هم بازی عملکرد خوبی رو نشون میده و اگه اون مشکلات جزئی مثل ایراد دوربین نبود میتونست بهتر از اینا عمل کنه. غیر قابل دفاع بودن بعضی از ضربات دشمنا هم حتی با استفاده از داج یا رول یکی دیگه از این مشکلاته. با توجه به این موارد من نمره 8 رو به گیم پلی میدم. نمره نهایی که به بازی تعلق میگیرم نمره 8 که به نظرم نمره مناسبی برای این بازیه. در کل بازی داستان نسبتا خوب و گیم پلی سرگرم کننده ای داره. ولی اگه امبرلب وقت بیشتری رو پای ساختش میذاشت مطمئنم با یه بازی به مراتب قوی تری روبرو بودیم. با این وجود کنا جزو بهترین بازی‌های عرضه شده سال گذشته است و بهتون پیشنهاد میکنم که به تجربهش بپردازید. قیمت این بازی $40 و قطعاً ارزش این قیمت رو داره. با توجه به باز شدن درجه سختی جدید بعد از یه بار تموم کردنم، قطعاً بازی برای کسایی که دنبال چالش بیشتری هستن ارزش تکرار رو داره. بازی روی کنسول پلی استیشن 4 اجرا شده و نقد و بررسی‌های موجود توی این ویدیو هم مربوط به این نسخه از بازیه. به پایان این قسمت از بازی تاک رسیدیم. ممنون از همه که تا این لحظه همراه من بودید و ویدیو رو تماشا کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و حتما نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. اگرم بازی رو تجربه کردید نظرتون رو دربارش توی کامنت ها به اشتراک بذارید. بازی تاک رو دنبال کنید و منتظر ویدیوهای بعدی باشید.